سلام. رسیدیم به اتمی که بانی و پایه حیاته و ویژگی‌های جالبی داره و در زندگی روزمره ما هم کاربردهاش فراوونه. تو این ویدیو می‌خوایم به اتم کربن بپردازیم و طبق معمول اول نحوه تشکیل، بعد نحوه کشف و ویژگی‌ها و کاربردهای این عنصر. این عنصر از طریق واکنش هسته‌ای در مرکز ستاره تشکیل شده. نحوه تشکیلش از واکنش هسته‌ای مثل عناصر سبکتر از خودش، یعنی هلیوم و لیتیومه که قبلا ویدیوهاشو ساختم و یه ویدیو هم در مورد این واکنش هسته‌ای دارم که میتونید اونا رو ببینید. اگه اینجا بخوام یه توضیح خلاصه در مورد نحوه تشکیلش بدم، به این صورت که اول ابرهای بزرگ هیدروژنی وجود دارند که از این ابرها ستاره‌ها شکل میگیرن. در مرکز این ستاره ها هیدروژن به هلیوم تبدیل میشه و بعد از گذشت چند میلیون تا چند میلیارد سال اون هیدروژن تمام میشه و هلیوم باقی میمونه. بعد از این اتفاق درخش هلیوم آغاز میشه و طی اون هلیوم به کربن و اکسیژن تبدیل میشه. این از نحوه تشکیل این عنصر. بریم سراغ نحوه کشف این عنصر. این عنصر از زمان خیلی باستان برای بشر شناخته شده بوده. فقط آلوتروپ های اون، یعنی حالت های مختلف پیوند مولکولی اتم های اون با هم زمان های متفاوتی برای کشف داشتن. برای مثال الماس و گرافیت از دوران باستان شناخته شده بودن و آلوتروپ جدید اون یعنی گرافن تو سال 2007 ساخته شد. در مورد سال کشف بقیه آلوتروپاش هم جلوتر توضیح میدم. خب بریم سراغ ویژگی های این عنصر. نشان شیمیایی این عنصر سیه. اسم این عنصر از واژه کاربو به معنی زغال سنگ میاد که حاوی مقدار زیادی از این عنصره. عدد اتمی این عنصر 6 و جرم اتمی اون 12. این عنصر دو تا ظرفیت داره، 2 و 4. این عنصر نافلزه و در گروه 2 و دوره 14 قرار داره. چگالی این عنصر برای گرافیت 2.3 و برای الماس 3.53. نقطه ذوبش 2550 درجه و نقطه جوشش 4200 درجه است. این عنصر 15 تا ایزوتوپ داره، از 38 تا 3022 که از این 15 تا 3012 3013 و 3014 طبیعی. 3014 ناپایداره و با نیم عمر 573 سال فروپاشی میکنه. این عنصر کاربردهای زیادی در پرتو دمرین داره. این عنصر بیشترین تعداد آلوتروپ رو در بین تمام عناصر داره. الماس و گرافیت قدیمی‌ترین این آلوتروپ ها هستن که از دوران باستان استفاده می‌شدن. ایزوتوپ سوم این عنصر یعنی باکیبال در سال 1996 توسط هارولد دیوید والتون کشف شد. آرایش اتمی این آلوتروپ به شکل وجه‌های 5 ضلعی و 6 ضلعی مشابه گنبدهای معمار آمریکایی با همین نامند. در گرافیت یعنی آلوتروپ دیگه اون اتم‌ها به شکل لایه‌لایه‌ای رو هم قرار گرفتن و در الماس اتم‌ها به شکل ساختار سه‌بعدی و به هم قفل شدن. آلوتروپ بعدی این عنصر یعنی گرافنه که یه لایه تک اتمی کربن. این ماده ویژگی‌های جالبی داره که یه ویدیوی جدا رو میطلبه. به طور کلی این ماده 500 آلوتروپ مختلف داره که هر کدوم به یه کاری میان. از ساخت بدنی وسایل مختلف گرفته تا استفاده در برخی آلیاژها. این از ویژگی‌های این عنصر. بریم سراغ کاربردهای این عنصر. این عنصر در وسایل پلاستیکی که به امروزه به شکل گسترده در زندگی ما وجود دارن کاربرد داره. این عنصر در جدا کردن اکسیژن از اکسید آهن کاربرد داره. به این صورت که اکسید آهن رو اول دما میدن، بعد کربن رو به اون اضافه میکنن، کربن با اکسیژن واکنش میده، به شکل دیوکسید کربن آزاد میشه و آهن خالص به دست میاد. این عنصر عملاً سوخت و انرژی دنیاست، چون چوب، نفت و زغال سنگ همشون داره مقادیر زیادی از این عنصر هست. اگه تولید گرافن به حد تجاری برسه میتونه در ساختمانسازی و جاهایی که لازمه انتقال گرما انجام بشه کاربرد فراوان داره. همچنین این عنصر در مواد خوراکی که ما میخوریم هم وجود داره، از بادام هندی گرفته تا ماکارون. همچنین این عنصر در واکنش با خودش با هیدروکربن ها رو شکل میده که توی زندگی ما به شدت فراوونه و کاربردهای فراوان دیگه‌ای که داره و من میتونم تا 2 روز برای شما نام ببرم. و در آخر یه نکته در مورد این عنصر.
همه جا میگن این عنصر بانی و پایه حیاته. خب این یعنی چی؟ در واقع اتم ها و مولکول های تشکیل دهنده DNA و RNA که اساس تشکیل سلول ها و در نتیجه تشکیل بدن ما هستند از کربونه. نظر شما در مورد این عنصر پرکاربرد و زیبا و شگفت انگیز چیه؟ منتظر نظرتون هستم. اگه میخواید از اتم ها بیشتر بدونید کانال رو دنبال کنید و سری ویدیوهای معرفی عناصر رو ببینید. تا ویدیو بعد به امید دید.